سلام و درود خدمت همه شما عزیزان. با پنجمین ویدیو از مجموعه آموزش‌های اکسل در خدمت شما هستم که در واقع بخش دوم فرمت سلز یا همون قالب بندی سلول‌های اکسل هستش. این بخش شما رو با انواع فرمت‌های داده در اکسل آشنا می‌کنم و در واقع با همدیگه یاد می‌گیریم که چطور سلول‌های اکسل رو برای فرمول نویسی که تو مراحل بعد در خدمتتون هستم آماده بکنیم، چون در صورتی شما با خطای کمتری در زمان فرمول نویسی روبرو میشین که سلول‌ها رو درست فرمت بندی کرده باشین. اگر آموزش قبلی ما رو ندیدید و خصوصا اگه تازه با اکسل آشنا شدین، به شما پیشنهاد میکنم که حتما آموزش قبلی رو هم ببینید که لینکش رو در انتهای ویدیو قرار میدم و خیلی راحت میتونید به پلیلیست ما دسترسی پیدا کنید. میریم که آموزش داشته باشیم. سلام و درود مجدد خدمت شما عزیزان. ادامه میدیم آموزش اکسل رو با یه بخش مهم فرمت سلز که در واقع پیش نیاز فرمول نویسی است و به خاطر همین من اول این آموزش رو ضبط میکنم. فقط حتما به همه شما عزیزان پیشنهاد میکنم که چه همزمان با اینکه دارید این آموزش رو میبینید یه فایل اکسل اگه میتونید جلوتون باز باشه اینا رو تمرین کنید و اگه نمیتونید نکاتش رو یادداشت کنید. بعد از اینکه این فایل نگاه کردین حتما اینا رو انجام بدین، چون تنها چیزی که باعث میشه اینا رو درست یاد بگیرین تمرینه. یاد گرفتن اکسل کار سختی نیست به تنهایی، ولی اگر تمرینش نکنید خیلی فرار هستش. خب شما وقتی میخواید در واقع فایل اکسل رو روش کار بکنید و خصوصا اگه حتما میخواید فرمول نویسی انجام بدین، یه نکته که خیلی مهمه اینه که بدونید که ما چند مدل سلول رو میتونیم در واقع فرمت بندی کنیم و چند مدل داده داریم و حتما حالا طبق تجربه‌ای که من سالها دارم، اگر که قرار مثلا کار عددی تو این سلول انجام بدید، از قبلش فرمتون رو به صورت عددی انجام داده باشید، چون وقتی که اونا عدد مثلا داخلش وارد میکنید و با یه فرمت دیگه ای که خود اکسل پیش فرض شناسایی میکنه، بعدا اگه میخواین روش کاری انجام بدید و اون موقع فرمتش رو عوض کنید، بعضی وقتا درست عمل نمیکنه و شما رو با مشکل مواجه میکنه. دوستان این در واقع چیزی که اینجا میبینید من الان تصویر برای شما گذاشتم که راحت تر ببینید. منوی فرمت سلز هست که از 4 طریق شما میتونید به اون دسترسی پیدا کنید. اول از همه اگه خیلی سریع میخوایم بهش دسترسی پیدا کنید، دکمه کنترل رو همزمان با عدد 1 از قسمت نوشتاری سمت چپ کیبورد فشار بدید، میبینید به این منو دسترسی پیدا میکنید. این روش اول. روش دوم که معمولا بیشتر استفاده میشه، به اون سلولی که مد نظرتون هست کلیک راست میکنید و از اینجا در واقع 4 تا گزینه به آخر مونده فرمت سلز رو انتخاب میکنید، باز هم به همین منو دسترسی بدارید. روش سوم که توی آموزش قبلی هم خدمتتون عرض کردم، توی این منوی فلش مانندی که این گوشه در بخش نامبر میبینید، البته تو بخشای دیگه هم اگر بزنید با چند تا کلیک اضافه به همین بخش میرسید. این هم اگر کلیکش بکنید باز میاد تو بخش همون فرمت سلز و قسمت نامبر. و روش چهارم هم که احساس میکنم حالا کمتر هم استفاده میشه، توی همین تب هوم که هستیم بخش سلز، فرمت رو که کلیک بکنید دکمه زیرش رو، آخرین گزینه فرمت سلز هست و در نهایت ما در هر 4 مورد به یک نتیجه میرسیم. خب حالا وقتی که شما کارتون رو شروع میکنید با اکسل، اگر که توی این خونه، حالا من تمام این مدل هایی که اینجا هستش و اینجا براتون آوردم که توی مثال ببینید، اگر که شما بدون که هیچ تغییری تو تنظیمات در واقع اون سلول انجام بدین، شروع کنید به تایپ کردن، اکسل خودش نزدیکترین چیزی که شناسایی میکنه بر اساس داده وارد شده، مثلا عددی هستش یا تکست هستش یا تاریخ هستش، خودش نزدیکترین فرمت رو اعمال میکنه. که البته اگر بخواید کار حرفه‌ای انجام بدین من اینو پیشنهاد نمیکنم، و اگر دارید تایپ معمولی انجام میدید و در واقع خیلی فرم نویسی خاصی نمیخواین انجام بدید، میتونید این کار به طور اتوماتیک به اکسل بسپارید. همینطور که میبینید الان من مثلا اگر بزنم 1 2 3 خودش همین عدد رو همین شکلی نگه داشت به عنوان عدد شناخت در قالب جنرال، که اگه من روش کلیک راستم بکنم فرمت سر بیارم، میبینید که جنرال انتخاب شده. فرق نمیکنه. حالا من الان مثلا متن بزنم
باز همون جنرال هست و اونو به صورت مد شناسایی کرده. خب بخش بعدی که مخصوصا توی فرمول نویسی یکی از پرکاربردترین قسمت ها هستش حالت نامبر هستش. پس همونطور که گفتیم من اول کلیک راست میکنم، حالا روشی که بیشتر خودم استفاده میکنم همینه، فرمت سل رو انتخاب میکنم. اینجا شما نامبر رو انتخاب میکنید، گزینه دوم رو. اینجا 3 تا انتخاب به شما میده. اول اینکه اون عددتون چند تا اعشار داشته باشه. اگر کارات محاسبات در واقع حرفه‌ای میخواین انجام بدید، خب براتون مهمه که تا یه رقم اعشار چند رقم اعشار که پیش‌فرضش روی 2 رقم اعشار هستش. حالا من فعلا اینو میذارم همین بمونه. اگر این تیک دوم رو بزنید که زده use 1000 separator که این در واقع براتون اون جدا کننده 1000 رو میذاره که مثلا شما به طور معمول اینو استفاده میکنید 4000 رو یه دونه جدا کننده بعد از 4ش مثلا میندازه. و انتخاب بعدی که به شما میده حالت اعداد منفی هستش که پیش‌فرضش اینه، میتونید بذارید که قرمزش بکنه با این حالت یا اینکه عدد منفی هم جلوش بیاره یا هر کدوم این 4 تا که مد نظر شما هستش. حالا من مثلا روش دوم انتخاب میکنم، اوکی میکنم تا ببینیم در نتیجه اینجا چطور به شما نشون میده. خب من الان مثلا عدد 45565 رو مثلا کلیک میکنم. همونطور که میبینید با هم گزینه که ازش خواسته بودیم بعد از 45 یه در واقع کاما انداخته که جدا کننده هزارگان هستش و 2 رقم هم اعشار گذاشته. حالا این بر اساس اون تنظیمات پیش‌فرض فرمت سیستم شما ممکنه یه ذره نمایه‌هاش فرق بکنه، مثلا ممیز و نقطه نشون بده که حالا این دیگه چیز خاصی نیستش. تو آموزش قبلی هم بهتون یاد دادم که چطور میتونید اینا رو تغییر بدید اگه براتون مهم هستش. و الان اگر که مثلا شما پشیمون شدید، چون معمولا تو خیلی محاسبات شاید حسابداری که جزئیات لازم نباشه شما مثلا این ممیز رو نمیخواین، من دوباره روی همین کلیک راست میکنم فرمت سل رو میارم و این سری اون در واقع اعشارش رو به 0 تغییر میدم. همینطور که می‌بینید بالا یه پیش‌فرض هم به صورت سامپل نشون میده که قبل از اینکه اوکی هم کنید میتونید ببینید نتیجه چطور هست. وقتی که اوکی میکنم میبینید که این اعشارش از بین رفت. یه نکته هم که اینجا وجود داره اینه که شما اگر که خیلی نخواهید وارد تنظیمات بشید، همین بالا تو قسمت نامبر یه منوی کشایی وجود داره که میتونید هر کدوم از این حالت‌ها رو با یه فرمت پیش‌فرض خود اکسل انتخاب بکنید که حالا نامبرش و جنرال خدمتتون عرض کردم، بقیه‌اش هم الان خدمتتون عرض می‌کنم. گزینه کرنسی و همون در واقع تنظیمات حالت پولی و اکاونتینگ که همون تنظیمات حسابداری هست نزدیک به هم دیگه هستن. حالا جفتش رو به شما نشون میدم. اگر که کلیک راست بکنم فرمت رو بیارم و حالت کرنسی رو انتخاب بکنم، اینجا همونطور می‌بینیم واحد پولی رو داره. من حالا چون ویندوز هم 10 هستش و پیش‌فرضش رو فارسی گذاشتم ریال دارم می‌بینم. اگر پیش‌فرضش رو انگلیسی باشه علامت دلار رو می‌بینید. مثلا همون بخش به قبلی میتونید در واقع ممیزش انتخاب بکنید چند رقم اعشار داشته باشه و واحد ریالی رو انتخاب بکنید که من اگه بزنم الان می‌بینید فرمت معروف رو داخلش داره و کشورهای مختلف و یورو، دلار، این حرفا که حالا من همین ریال می‌ذارم باشه. و این پایین هم دوباره مثل همون بخش قبلی حالت نشون دادن عدد منفی رو میتونید انتخاب بکنید که حالا تو قسمت بعدی بهتون میگم که تفاوتش با اکاونتینگ اینه که اونجا منفی رو خودش تو پرانتز میذاره، چون معمولا تو قوانین حسابداری اینه که عدد منفی رو تو پرانتز میذارن ولی اینجا به حالت انتخابی که خودتون قرار دادین. و کلیک میکنم اینجا مثلا من میزنم 45800 اینه که با ممیزش آورد. حالا این نکته دیگه هم که وجود داره تو حالت کرنسی در واقع این واحد ریالی رو واحد پولیتون رو میچسبونه به خود اون عدد. حالا من اینو برای اینکه شما ببینید منفیش هم چجوریه من منفی جلوش میذارم که میبینید باز منفی هم جلوش آورد. حالا خونه بعدی رو من در واقع روی حالت حسابداری اکاونتینگ میذارم تا ببینید. میبینید اینجا انتخابای کمتری داره، فقط همون دسیمال داره که باز رو همون دو من میذارم باشه و واحد پولی ها داره. و وقتی کلیک میکنیم من حالا همون عدد میذارم که شما متوجه تغییرش بشید. اول در حالت 45800 مثبت میذارم.
میبینید اینم تقریبا همون شکل شد. حالا اگه حالت دلاری بود معمولا میرفت منتقلای سمت چپ سلول رو نشون میداد. میگم بر اساس اون کاری که شما دارید خیلی تفاوتی با هم دیگه ندارن. حالا من اینو منفیش میکنم که این عدد رو که من حالا اینا رو جفتش رو روی حالت دلار میذارم که باز تفاوت شما متوجه بشید. در حالت United States و همینطور بعدی رو میبینید تو این حالت استاندارد بهتر مشخص میشه. تو حالت اکانتینگ همیشه اون علامت دلار رو میبره، این انتها قرار میده، ولی در حالت کرنسی علامت واحد پولی رو میچسبونه به خودش. حالت بعدی هم که همونطور که اسمش مشخصه دیت تاریخ هستش که اگر مخصوصا میخوایم محاسبات خاصی روی تاریخ انجام بدیم، مثلا فاصله دو تا تاریخ مختلف رو در بیارید، حتما باید اینو در حالت تاریخ داشته باشید. همینطور از جنبه نمایشیش هم مهم است. شما وقتی تاریخ میشید باز میگم چون ویندوز من 10 هست و ویندوز 10 در واقع تقویم فارسی رو ساپورت میکنه، کارتون رو خیلی راحت میکنه. و اگر شما ویندوز 7 احتمالاً دارید بهتون توصیه میکنم که حتما ویندوز 10 رو جایگزین کنید که امکانات بهتری به شما میده. همونطور که میبینید اینجا دو حالت در واقع نمایش ممیزی و استاندارد رو نشون میده. علاوه بر اون مثل تقویم‌های فارسی شما با نام ما هم میتونید فرمتتون رو انتخاب بکنید که در واقع لوکیشن اینجا روی ایران هستش و حالت تقویم رو پرژن. حالا اگر شما ویندوزتون این امکان نداشته باشه اینا رو روی در واقع انگلستان و یونایتد استیتس و تنظیمات پیش‌فرض خواهید دید. حالا من به طور نمونه اینم براتون نشون میدم. خب برای تایپ در واقع تاریخ همونطوری که ما در واقع تو زبان میگیم همونجوری هم تایپ میکنیم. مثلا من الان امروز 25 مرداد 1401 با ممیزی که سمت راست در قسمت اعداد کیبورد هستش دارم تایپ میکنم 25/5401 و وقتی اینتر میکنم میبینید با اون فرمتی که من تعیین کردم خیلی قشنگ روزش هم به روز خودمون که سه شنبه هستش رو زد و فرمت این. حالا این چیزی که ما خواسته بودیم دیگه. اگر که فرمت رو بذارم رو حالت همون استاندارد معمولی نشون میده به همون حالت معمولی میاره. در بخش تایم هم مجددا کلیک راست فورمستر و تایم رو انتخاب میکنیم. باز هم چون ما در واقع توی پرژن برای ایران رو انتخاب کردیم لوکیشن رو، اینجا یه سری فرمت مخصوص ایران هم میاره. در غیر این صورت فقط شما مثلا همون فرمت اصلی مثل این که پی ام خارجی هستش رو داشتید. حالا من همین حالت استاندارد خارجی رو کلیک میکنم، میزنم مثلا ساعت 4 و مثلا در واقع چون بردار رو میخوام میزنم 16 و مثلا 30 دقیقه که خودش تبدیلش میکنه به پی ام که بعد از ظهر هستش 4:30 پی ام. بخش بعدی هم که پرسنتج یا هم درصد هست، این هم تو فرمول نویسی و نمودارها و اینا کاربرد زیادی داره و این هم باز از اون بخشایی که بهتون پیشنهاد میکنم حتما فرمول اول حالت پرسنتج بذارید بعدا عددتون رو تایپ کنید که باز در واقع بعدا براتون مشکل پیش نیاد. فرمت سرز پرسنتج که میبینید خیلی ساده هست، فقط تنها چیزی که داره رقم اعشار هستش. معمولا توی یه رقم اعشار حساب میکنم. حالا اگر تو خیلی گزارش اصلا اعشار برات مهم نبود که 0 رو میذارید. به واسه اینکه من کلیک کنم مثلا میذارم 80. من در واقع خود 80 رو تایپ کردم. میبینید درصد خودش بغلش میافته و با یه دونه ممیز. مثلا اگه بزنم 25/14 که چون نقطه رو انتخاب کرده بودم خودش تقسیم انجام داد. 25/14 شما در واقع باید موقع تایپ کردن برای ممیز اون چیزی که تو ویندوزتون تعریف شده و قسمت نوشتاری کیبورد سمت چپ رو انتخاب کنید. یعنی من 25 رو الان اگه نقطه رو از سمت راست میزدم دیدین که مشکلی ایجاد شد. از سمت چپ میزنم 25/14 که همونو قبولش کرد. دوستان قبل از اینکه ادامه آموزش رو داشته باشیم، برای اینکه افراد بیشتری بتونن توی یوتیوب
به این ویدیو دسترسی پیدا کنن حتما این ویدیو رو لایک بکنید. اگر سوالی دارید حتما در قسمت کامنت ها بگذارید تا من بهشون پاسخ بدم و اگر هنوز ما رو سابسکرایب نکردیم حتما این کار رو انجام بدید و زنگوله رو حالت آل قرار بدین تا به محض تولید ویدیوهای جدید بتونید به اونها دسترسی داشته باشید. میریم ادامه آموزش داشته باشیم. خب گزینه بعدی که داریم فرکشن هستش یا همون کسر، اعداد کسری. دوباره کلیراز فرمت سرز و این سری من این روی فرکشن میذارم. اینجا هم یه سری حالت داره که به انگلیسی حالا توضیحات داده که با یه رقم اشار باشه، با دو رقم اشار باشه و حالت دیگه بر اساس اون نیازی که شما دارین قابل انتخابه. من همون پیش‌فرضشه که یه رقم اشار هست انتخاب میکنم. اینجا اگر که ما مثلا عدد 8 رو و تقسیم بر 4 که انتخاب بکنم، خودش نگاه کنید میاره اینو تقسیمش حساب میکنه و به صورت عدد کسریه که 2 و اونورش هم خب راندش میکنه دیگه، در واقع باقی مانده نداره، 2 ممیز خالی رو نشون میده. حالا اگه من 8 تقسیم بر 3 رو مثلا میزدم میگه 2 کسر 7 یعنی 2 روی 7 هستش. این هم از این. خب قسمت بعدی هم ساینتیفیک هستش یا همون اعداد علمی که اگر شما کار تخصصی انجام میدید و با اعداد بزرگ سر کار دارین که با نماد کوتاه شده علمی بعد استفاده کنید، این گزینه به کارتون میاد. فرمنستر رو انتخاب میکنید و ساینتیفیک رو انتخاب میکنید. اینجا هم تنها گزینه که دارین تعداد رقم اعشار هستش. من به طور مثال یه عدد اعشاری بزرگ رو تایپ میکنم، 0 ممیزه 0.00000045 و میبینی که به طور نماد علمی اون رو نشون دادش. این هم برای خیلی دوستانه که حرفه‌ای کار میکنن کاربرد داره. خب گزینه بعدی هم که از اسمش خیلی مشخصه که تکست هست و گزینه متنی هستش، ولی شاید براتون سوال پیش بیاد خب چرا از هم حالت جنرال استفاده نکنید. این کاربردهای خودشو داره. اول اینکه تنظیمات خاصی هم نداره، فرمنستر رو انتخاب میکنید و تکست انتخاب میکنید، هیچ انتخابی هم نداره. حالا کاربردش چیه؟ ببین شما مثلا اگر دارید یه فایل دیتابیس درست میکنید، حالا به تجربه که من دارم شماره موبایل اطراف مثلا مشتری ها رو میخواید وارد بکنید، در حالت معمولی شما وقتی تایپ بکنید حالت عددی یا جنرال باشه اون صفر اولش رو حذف میکنه، ولی شما وقتی در حالت تکست قرار داده باشید مثلا میدونید 0912 1 2 3 4 5 6 7 میبینید با همون صفرش نگه میداره، جایی که مثلا کد ملی شما میخواید وارد کنید 2 تا صفر اول رو در حالت عددی برمیداره، حتما باید در حالت تکست قرار بدید. اما خود اکسل به محض که یک عدد رو تایپ میکنید نکنید یه مثلث کوچیک سبز رنگ اینجا نشون میده که یعنی داره میگه که احتمال داره که خطایی باشه، ممکنه که شما اشتباها عدد رو آوردین توی تکست در واقع قرار دادین، که اگه رو اون سل رو کلیک کنید میبینید علامت اخطارش هم هست که روش کلیک بکنید خودش داره میگه این عددیه که در حالت تکست در واقع شما قرارش دادین و اگه اشتباها و سهوا این کارو کردین میخواید محاسبه رو این عدد انجام بدین باید اون گزینه دوم بزنید کانورت تو نامبر که خودش اتوماتیک اینو تبدیل به نامبر بکنه که ما حالا اینجا کاری باش نداریم، از قصد این کار رو انجام دادیم. باز هم مثلا همونطور که احتمالا آموزش قبلی من دیدید وقتی داشتم فرمولا رو و سبک فرمول نویسی رو بهتون یاد میدادم میخواستم به طور نمونه فرمول ایف رو در واقع تکستی بهتون نشون بدم. شما اگر هر جا که توی خونه معمولی مساوی رو بزنید و اون در واقع ایف یا هر تابع دیگه رو جلوش بنویسید شروع میکنه به محاسبات و اونو به شکل در واقع یک فرمول میاره که با پیام خطا هم مواجه میشه اگه بخواید چیزهای غیر مرتبطش وارد کنید. اگه شما حالا برای دلیل مثلا میخواید خود فرمول رو تایپ کنید، مثلا من اینجا میزنم میکنید مساوی مثلا ایف، خودش ایف رو شناسایی کرد ولی خب اینجا به عنوان فرمول نگاه نمیکنه. من اصلا توش داخلش میخوام یه چیز الکی بزنم، اینو میبندم نکنید اینو قبولش کرد چون خونه تکستیه و میدونه شما فرمول رو نمیخواستید بنویسید، در صورتی که اگه توی خونه جنرال اینو بزنید شما همون اول یه ارور میده مثلا میگه این فرمول شناسایی نمیشه. خب و در انتها ما دو مدل اسپیشال و
کاستوم رو داریم که همونطور که اسمش مشخصه برای شخصی سازی داده ها هست که با توجه به اینکه طول این ویدیو در واقع طولانی شده و اینها هم به کار اکثر افراد نمیاد، حالا اگر نیاز شده دوستان درخواستشم بعدا برای این ویدیو جداگانه سیو میکنم. الان در همین حد بهتون نشون میدم که تو فورمنسری که میزنید تو حالت اسپیشال با یه سری ساختاره که اینجا تایپ میکنید، اگر اون خونه قبلا مخصوصا یک فرمتی داشته باشه میتونید روش تغییراتی عمل کنید. و کاستوم هم که میبینید یه سری نمونه های خاص آورده خودش که با این اعداد و با علامت های مثل هشتگ و نمیدونم نمادهای نقطه و اینا که گذاشته، شما میتونید نکنید تاریخ های خاص خودتون رو مثلا درست بکنید که توی پیش‌فرض نبوده. تایم رو همینطور، یا مثلا چه میدونم یه سری چیزایی که مخصوص زبان فارسی هستش و اونجا دیده نشده رو به صورت شخصی خودتون درست کنید. خب اینم از آموزش امروز. با آموزش بعدی در خدمت شما خواهم بود.